کباب سوخته. ببین سید جانم این رنگ سبزه خب اونو هست خب خدایی. حالا ما یه بار به نظر علی احترام میذاریم. دینگ بیا دیدی خوبه. خب نظرم مثبت. من هم میخوام یه کمکی بهت بکنم. همین که باره کلتم هست حذف کن. قرمزو آقا اعتماد کنم آقای ایلیا. بله چیز خاصی نیست، به دردمون نمیخوره. دیدی چیزی هست نشد. افتادی پایین و احمق پوری. ببین حاجی این به دردت نمیخوره. این آه. همین کلام وایسادی. من احساس میکنم میخوای عقده بازی در بیاری. نه داداش من نیا کن. بهم اعتماد کن بابا. من خنگم. اینو نگاه. راست میگی حاجی، به قیافش میخوره. ای لعنت بهت، ای لعنت بهت. بگم قرار عقده بازی در. به نظر من بنفشو حذف کن. یه تروپی هم کنارش داره. من آبیو حذف میکنم. یا غلط کردی، با اجازه کی آبی حذف کردی؟ بنفشه واقعا به درد نمیخوره. مطمئنی؟ آمون Trust me baby. یه کلمه رو که گفتی باشه. دیدی؟ اه چی افتاد؟ به نظر بنده بنفشو حذف کن. آه خب حل سید. شما در نکن. دست شما در نکنی. یه فلش هم کشتی، نگاه بکن. به فلجا نیاز داره تو بیزنس. بس ببینم چی گیری من اومد. هلیکوپتر. از کونت یه دونه چیز بگیر، کپی بگیر، میخوام اصلشو پاره کنم. آجی مال من شلیک نمیکنه. اسب بازی دادن دستت. خب بریم برای فایت. باشه احتمالاً همتون میخواین که این موز پوسیده رو به دو قسمت تقسیم کنم. پس حتما این ویدیو رو لایک کنید، تو کامنت ها برام بنویسین موز پوسیده. خب بریم. سر خوب پسر خوب. آی چرا هلیکوپتر اینجوریه؟ چرا هلیکوپتر اینجوریه؟ بیا پایین بیا پایین. آقا آروم علی وایسا، من فرمان میگیرم دستم. وایسا. ببین